راهکارهای عملی برای خانم‌هایی که نمیتونن رابطه جنسی داشته باشن. به نام آفریننده مهربانی‌ها، دوستای خوشقلب و خوش سلیقه‌ام سلام. حسین رادی هستم، کوچ روابط عاطفی، مشاور و روانشناس بالینی. مأموریت من تو کانال لابورا فقط و فقط یه چیزه. همراه هم سواد عاطفیمون رو اونقدر بالا ببریم که رابطه‌ها دیگه به سمت سردی و جدایی نرن. یه دنیا ممنون بابت همه کامنت‌های پر احساستون، بابت همه انرژی‌های مثبتی که میدید. به همه عزیزانی که تازه اومدن جمع گرم ما خوش اومد میگم. از صمیم قلب خوش اومدین. اینجا خونه دل شماست. حالا بریم سراغ یه موضوع عمیق و شاید یه کمی چالش برانگیز. خانمایی که خیلی وقته یا مدت زیادیه که رابطه جنسی ندارن و حال دلشون خوب نیست، چه کارهایی باید بکنن؟ چه رفتارهایی دارن و حتی چه علائمی دارن؟ چه کار میتونن انجام بدن؟ چه راهکارهایی وجود داره؟ یا اگه دوست داری بدونی چطور میتونی دوباره اون آتش عشق رو روشن کنی، با من تا آخر این ویدیو کنارم بمون. اول ببینیم شما جزو کدوم دسته هستین. درک ریشه مشکل خیلی مهمه. خانمی که برای مدت طولانی رابطه جنسی نداره معمولا توی یکی از این دسته ها قرار میگیره. فهمیدن این دسته بندی ها کمک میکنه که راهکار درست و مناسب خودتون رو پیدا بکنید. شماره 1، خانمای مطلقه. اون دسته زنهایی که به دلیل پایان ازدواجشون رابطه جنسی منظمشون رو از دست دادن. مشکل اینجا فقط تنهایی جسمی نیست، بلکه مواجهه با مسائل عاطفی عمیق‌تریه. احساس شکست، کاهش اعتماد به نفس و نیاز به باز تعریف هویت فردی بعد از جدایی. از طرف دیگه فشار اجتماعی و نگاه اطرافیان میتونه این تنهایی و انزوا رو بدتر کنه. شماره 2، خانمای بیوه هستن. این گروه به دلیل فوت همسر نه تنها شریک زندگی، بلکه محبت و همراهی همیشگی خودشون رو از دست دادن. علاوه بر محرومیت جنسی، این افراد اغلب با سوگ پیچیده، احساس تنهایی عمیق و خلأ عاطفی هم روبروان. برقراری هر رابطه جدید ممکنه براشون یه عذاب وجدان یا حس بی‌وفایی به همسر فوت شدهشون رو به همراه داشته باشه. شماره 3، خانم‌های مجرد هستن. این دسته شامل خانم‌هایی میشه که به دلایل مختلفی مثل تمرکز روی تحصیل و حرفه یا پیدا نکردن یه پارتنر مناسب یا ترس از تعهد یا تصمیم شخصیشون برای اصلا مجرد موندن ازدواج نکردن. چالش اصلی بسیاری از اونها مدیریت این نیاز طبیعی تو بستر فرهنگیه که رابطه جنسی رو فقط تو چارچوب ازدواج میپذیره. این موضوع میتونه منجر به احساس سرخوردگی و تنهایی و تعارض درونی بشه. اما شماره 4، خانم‌های متأهل ولی محروم. اینجا احتمالاً پیچیده ترین شرایط رو مشاهده میکنید. تو این حالت زن به طور قانونی همسر داره، اما به دلایلی مثل مشکلات پزشکی، مثل اختلال نعوذ مرد یا مشکلات خود زن، یا به خاطر اختلافات عاطفی عمیق، خیانت، استرس مالی و شغلی، به هر دلیل رابطه جنسی وجود نداره. این وضعیت اغلب با احساس طرد شدگی و کاهش شدید عزت نفس و کینه و تنهایی در کنار یکی دیگه همراهه. این خانوما علاوه بر محرومیت جنسی از محبت و صمیمیت هم محروم میمونن. شماره 5، زوجهایی که توی رابطه از راه دور هستن. اینجا زن و شوهر به اجبار، مثلا به دلایل شغلی یا تحصیلی، تو 2 شهر یا 2 کشور مختلف زندگی میکنن. با وجود اینکه به هم متعهد هستن، اما فقدان رابطه جنسی منظم و تماس فیزیکی میتونه خیلی براشون تنش‌زا باشه. چالششون ایناست: مدیریت فاصله عاطفی، حس حسادت، عدم اطمینان از آینده و دشواری تو برقراری مجدد صمیمیت تو زمانهای کوتاه دیدارشونه. نکته مهم: محرومیت از رابطه جنسی فارغ از دلیلش میتونه تبعات مشترکی مثل اضطراب، افسردگی، کاهش اعتماد به نفس و پرخاشگری و احساس تنهایی رو داشته باشه. اما فهمیدن دقیق دسته‌ای که توش قرار دارین اولین و مهمترین قدم برای پیدا کردن راهکار درسته. اما باید بدونیم بعداً بدون رابطه جنسی چه حالی میشه، چه علائم و اثرات منفی داره. رابطه جنسی منظم مثل یه قرص معجزه آسای طبیعی میمونه. هم حالتون رو خوب میکنه، هم بدنتون رو سالم نگه میداره. اما وقتی این قرص طبیعی قطع میشه، یه علائم ظاهر میشن. مثلا عصبی بودن و پرخاشگری. این شایع ترین علامته. وقتی نیاز فیزیولوژیکی و عاطفی مهم به طور مزمن ارضا نشه، انرژی سرکوب شدهش به شکل خشم و زودرنجی خودشون نشون میده. ممکنه به دلایل پیش پا افتاده از کوره در بریم. خودتون هم ممکنه از این واکنش غیر منطقی تعجب کنید.
شماره 2 تابوهای فرهنگی و سرکوب هیجانیه. تو خیلی از فرهنگ‌ها خصوصا برای خانوما صحبت در مورد نیاز جنسی تابو حساب میشه. این سرکوب فرهنگی یه تعارض درونی شدید ایجاد میکنه برای خانم. از یه طرف میل طبیعی وجود داره و از طرف دیگه ترس از قضاوت مردم. این انرژی بیان نشده یه راهی برای خروج پیدا نمیکنه و به شکل علائم جسمی مثل دردای مبهم یا علائم روانی مثل اضطراب بروز میکنه. شماره 3 کاهش هورمون‌های شادیه. رابطه جنسی فقط عمل فیزیکی نیست، یه تقویت کننده قدرتمند شیمی مغزه. مثلا اکسیتوسین که هورمون عشق باعث احساس آرامش و دلبستگی میشه. دوپامین که هورمون شادیه احساس لذت و انگیزه میده. سروتونین که خلق و خو رو تنظیم میکنه و شادی رو تقویت میکنه. حذف این محرک‌های طبیعی میتونه منجر به کسالت و بی‌حوصلگی و کاهش کلی حس رضایت از زندگی بشه. چهارمین تاثیر منفی نداشتن رابطه جنسی اینه افزایش اضطراب و استرس. هورمون کورتیزول وقتی بدن تحت فشار باشه، هورمون استرس یا کورتیزول افزایش پیدا میکنه. تو بلند مدت باعث تشدید اضطراب و اختلال خواب و تضعیف سیستم ایمنی میشه. فقدان رابطه جنسی این چرخه معیوب رو تقویت میکنه. شماره 5 انزوا و گوشه‌گیری. ممکنه به تدریج از جمع‌ها فاصله بگیری. دلیلش میتونه کاهش انرژی، احساس کمبود بین زوج‌ها و تمایل به پنهان کردن حال بدت باشه. راهکارهای عملی و کاربردیش. چطور این شرایط رو باید مدیریت بکنیم؟ حالا رسیدیم به اصل ماجرا. چه کارهایی از دستمون برمیاد؟ شماره 1 شکستن تابوها و برقراری ارتباط مؤثر مخصوصا برای متأهل‌ها. برای قوی شدن رابطه جنسی لازمه حتما گفتگو داشته باشید. زمان و مکان مناسب رو انتخاب بکنید، نه حین دعوای خستگی. از زبان من استفاده کنید. مثلا بگید من اخیراً احساس فاصله عاطفی میکنم و دلم میخواد مثل سابق با هم صمیمی باشیم، هم از نظر عاطفی هم از نظر جنسی. تمرکزتون رو روی صمیمیت بذارید، نه فقط روی عمل جنسی. اگه مشکل از طرف مقابله مثلا استرس کاری داره، پیشنهاد کمک حرفه‌ای مثل مشاوره یا پزشک بهش بدید. در هر صورت توجه داشته باشید خیلی از مشکلات خانوادگی با گفتگو و صحبت کردن و مشاوره گرفتن قابل حله. چرا حلش نکنیم تا بتونیم یه رابطه جنسی صمیمی و گرم داشته باشیم. اما راهکار دوم پرهیز کردن از رابطه‌های سمی و درک ارزش تنهایی. گاهی وقتا واقعا تنهایی بهتر از ازدواج کردنه. به خاطر پر کردن خلأ جنسیتون وارد رابطه‌ای نشین که توی اون تحقیر و کنترل و بی احترامی وجود داره. تنهایی سازنده خیلی خوبه. تنهایی سازنده رو به عنوان فرصتی برای بازسازی خودتون ببینین، نه یه شکست. بودن توی رابطه خراب خیلی مخربتر از تنهاییه. شماره 3 و راهکار سوم ریلکسیشن و تمرین ذهن آگاهی. هدفش آروم کردن ذهن پریشون و کاهش استرسه. روزی 5 دقیقه بشینین، چشماتون رو ببندین و فقط روی تنفستون تمرکز بکنین. وقتی ذهنتون منحرف شد، آروم برش گردونین. برای این راهکارهایی که میگم به صورت جداگونه توی چنلم ویدیوهایی رو اختصاص دادم و میتونید اونها رو مشاهده بکنید. شماره 4 ورزش منظم و هدفمنده. ورزش بهترین راه طبیعی برای ترشح هورمونای شادی مثل اندروفین و دوپامینه. لازم نیست سنگین باشه. یه پیاده روی تند، شنا یا حتی رقصیدن توی خونه خیلی عالیه. هدف چیه؟ هدف 15 دقیقه یا 30 دقیقه تو اکثر روزهای هفته است. شماره 5 شرکت فعال توی دوره همی‌ها و تقویت شبکه اجتماعی. از انزوا دوری کنید. حتی اگه میلی ندارین خودتون رو مجبور به حضور توی جمع بکنید. با دوستان صمیمی و مثبت وقت بگذارید. تو کلاس‌های گروهی مثل زبان، ورزش یا هنر ثبت نام کنید. شماره 6 خود مراقبتی همه جانب. مراقب بدنتون باشید. حمام گرم، ماساژ، استفاده از عطر و لباسای قشنگ. مراقب روانتون باشید. کتاب خوندن، گوش دادن به پادکست‌های انگیزشی، نوشتن احساساتتون. دوست داشتن خودتون، با خودتون مثل بهترین دوستتون رفتار بکنید. اما شماره 7 راهکار هفتم تثبیت یه سبک زندگی سالمه. اولیش خواب کافیه. کم خوابی روی خلق و خو تاثیر منفی میذاره. دومیش تغذیه متعادله. مصرف قند و غذاهای فرآوری شده رو کم کنید. از ماهی چرب، آجیل و سبزیجات خیلی زیاد استفاده بکنید. شماره 3 آبرسانی کافیه. کم‌آبی باعث خستگی و سردرد میشه. اما بریم سراغ راهکار 8 پیگیری جدی سلامت
سلامت جسم. چکاپ کامل بدین. گاهی کاهش میل جنسی ریشه توی کمبود ویتامینایی مثل دی و B12 یا کمکاری تیروئید یا عدم تعادل هورمونی داره. اگه نیاز بود با یه متخصص زنان یا پزشک مشورت بکنید. راهکار نهم، کشف شادی‌های مستقل و یادگیری مداوم. یه سرگرمی جدید مثل ساز، موسیقی، زبان، نقاشی یاد بگیرید. حتی سفرهای کوتاه به طبیعت میتونه دیدگاهتون رو به زندگی عوض بکنه. شماره 10، راهکار دهم بازسازی نگرش و تقویت استقلال عاطفیه. به خودتون بقبولونین که وجود و ارزش شما منوط به داشتن الزاماً یک شریک جنسی نیست. شما به تنهایی هم یک انسان کامل هستین. قدردانی رو تمرین بکنین. روزانه روی چیزهای خوب زندگیتون تمرکز بکنین. شماره 11، برای خیلی از خانوما رابطه جنسی بخشی از یه نیاز بزرگتر یعنی صمیمیت عاطفیه. در آغوش گرفته شدن، شنیده شدن. سعی کنید این نیاز رو از طریق دوستی‌های عمیق یا روابط خانوادگی گرم و روابط خوب با خودتون تا حدی برطرف بکنید. اما سخن پایانی، دوستای عزیز لابورا، امیدوارم این مطالب براتون مفید و کاربردی بوده باشه. یادتون باشه شما لایق بهترین روابط و عمیق‌ترین عشق هستین. این دوره سخت میتونه فرصتی باشه برای رشد شخصی و شناخت بهتر خودتون. حالا نوبت شماست. قدم بعدی چیه؟ حتما کانال لابورا رو سابسکرایب کنین تا هیچ ویدیوی آموزشی رو از دست ندین. زنگوله کنار سابسکرایب رو بزنین تا از ویدیوهای جدید سریعاً با خبر بشین. تو کامنت ها برام بنویسین به نظر شما کدوم راهکار از همه کاربردی تره یا چه تجربه‌ای در این زمینه دارین. این مطلب رو برای دوستای خوبی که دارید بفرستید، چون میدونید هدیه دادن آگاهی بهترین کمکه. از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودین از صمیم قلب سپاسگزارم. به خودتون و توانایی‌هاتون ایمان داشته باشین. شما به عنوان یه بانوی قدرتمند و آگاه حق دارین زندگی سرشار از شادی و آرامش برای خودتون بسازین. من به شما و توانایی‌های بی‌نظیرتون باور دارم. تا ویدیوی بعدی شاد و پر انرژی و پیروز باشین.